وطن، تو افتخاری ما، صفای روزگاری ما، تو تختی ما، تو بختی ما، تو شان و اعتباری ما، تو مرزی پاکی بیگزن، سرای خلق سربلند، زی توست هر براری ما، زی توست اقتداری ما. قابل ذکر است که امروز در این پرد حربی افسران دستگاه مرکزی وزارت مدافعه، ستاد گنرالی قوه های مسلح، هیئت شخصی قشون‌های خشکیگرد، قشون‌های زودعمل، قوه های حربی هوایی و مدافعه ضد هوایی، افسران و اسکران جزء و تام‌های گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان، کارمندان خدمات مخصوصی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، واحدهای تعیینات مخصوصی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان، قشون‌های سرحدی، قشون‌های داخلی، کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافعه گرجدنی، کورسانتان مؤسسه های عالی تعلیمات حربی، ساختارهای قدرتی و مقامات حفظ حقوق و دیگر ساختارهای قدرتی که شماره عمومی آنها را زیاده از 10,000 نفر تشکیل می دهند، گذشت نظامی دایر می نمایند.